واکنش آمریکا به ترور مولوی مجیب الرحمن انصاری. هواپیماهای بدون سرنشین دو روستای ولسوالی خواجه بهاءالدین تخار را بمباران کرد. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، سلام، وقتتان بخیر. به یکی از ویدیوهای دیگر از این کانال خوش آمدید. توجه کنید به خبری که این لحظه به دسترس ما قرار گرفت. آنتونی گوترش، دبیر کل سازمان ملل متحد، رضا اوتونبایوا، رئیس جمهور سابق قرقیزستان را به عنوان نماینده ویژه خود برای افغانستان و رئیس دفتر معاونت سازمان ملل متحد در کابل یا یونما تعیین کرد. خانم اوتونبایوا جانشین دبیرالان دیپلمات کانادایی شد. در اعلامیه سازمان ملل متحد آمده است که خانم اوتونبایوا بیش از 35 سال تجربه حرفه‌ای در رهبری دیپلماسی، مشارکت مدنی و همکاری بین المللی دارد. او در پست‌های مختلف از جمله به عنوان رئیس جمهور قرقیزستان از سال 2010 تا 2011 و در 3 نوبت به عنوان وزیر امور خارجه کار کرده است. خانم اوتونبایوا همچنین به عنوان معاون نماینده ویژه دبیر سازمان ملل متحد در گرجستان خدمت کرده است. او در حال حاضر عضو هیئت مشاوران عالی رتبه دبیر سازمان ملل متحد در مورد میانجیگری و رئیس بنیاد ابتکار رژا اوتونبایوا در قرقیزستان است. خانم اوتونبایوا دارای مدرک دکترای فلسفه دانشگاه دولتی مسکو است و به زبانهای قرقیزی، روسی و انگلیسی تسلط دارد. توماس وست، نماینده ویژه آمریکا برای افغانستان، میگوید که حمله بر مسجد گازرگاه ولایت هرات یک اقدام تروریستی است و عاملان این حمله باید محاکمه شوند. توماس وست با ابراز تسلیت به خانواده های قربانیان در توییتر گفته است: ما این اقدام بی‌معنای تروریستی را محکوم کردیم، میخواهیم عاملان آن به دست عدالت سپرده شوند. این در حالی است که مولوی مجیب الرحمن انصاری، خطیب مسجد گازرگاه هرات و 45 تن دیگر روز جمعه 11 سنبلا در پی یک حمله انتحاری در بین مسجد گازرگاه هرات کشته شد. مجیب الرحمن انصاری از چهره های جنجال برانگیز مذهبی در هرات به شمار می رفت. هواپیماهای بدون سرنشین دو روستای ولسوالی خواجه بهاءالدین تخار را بمباران کرد. منابع محلی در ولسوالی خواجه بهاءالدین ولایت تخار از گشت‌زنی هواپیماهای بدون سرنشین ناشناس در آسمان این ولایت خبر می‌دهند. به گفته منابع، این هواپیماها حوالی ساعت 12 ظهر جمعه 11 سنبله روستاهای کتکجر و کهنشاخ ولسوالی خواجه بهاءالدین را که هم مرز با کشور تاجکستان است بمباران کردند. یک منبع دیگر نیز در صحبت با روزنامه اطلاعات روز گفت که صدای استفاده از سلاح‌های سبک و سنگین در اطراف جنگل‌های خواجه بهاءالدین در قد و رودامو شنیده شده است. گفتنی است که هنوز مشخص نیست که هواپیماهای بدون سرنشین مربوط کدام کشور است و چرا دو روستای ولسوالی خواجه بهاءالدین را بمباران کرده است. مسئولان محلی طالبان در تخار تاکنون در این باره اظهار نظر نکردند. پیش از این نیز گزارش‌های منتشر شده بود که هواپیماهای بدون سرنشین تاجکستان به هدف درگیری با باندهای قاچاق مواد مخدر مناطق مرزی افغانستان با تاجکستان را بمباران کرده است. تشکر از توجهتان. تا درود دیگر، بدرود.